با ادب برخورد کردن حق طبیعی همه انسان هاست که با همه با ادب برخورد بکنیم، خصوصا اونهایی که دیگه خیلی نزدیکن به ما حق ویژه‌ای دارن، اونهایی که فرزندان ما هستن دوباره حق ویژه‌ای دارن. خیارکم لاهل، پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند بهترین شما بهترین برای خانواده هست و من بهترین شما هستم و بهترین برای خانواده خودم هستم. خانواده دار باشین. خیانت های زیادی تو زندگی ها، اونهایی که از آسیب های اجتماعی، آمار طلاق، خیانت ها، آمارا وحشتناکه، فقط تنها راه از همین قبله میگذرد، ایمان متصل شدن به بالا که الله حاضر و ناظر هست، مسئولیت میاره برای خودمون، برای فرزندانمون.